حتما تا حالا برای شما پیش اومده که موقع نقاشی قلماتون که روی میز میذارین هم میز کثیف میشه، هم نمیدونین کجا بذارین که رنگی نشه، میزتون تمیز بمونه، یا حتی از این کثیف کاری ها جلوگیری کنین. امروز قراره یه پایه بسازیم مخصوص قلمموهامون که موقع کار کردن قلم‌ها رو میذاریم روی اونها و میزمون هم دیگه رنگی نمیشه. این کار قراره تم تابستونی داشته باشه. درسته که الان دیگه نزدیک پاییزه، تو آخرای تابستون یه کار با تم هندونه‌ای میخوایم بسازیم. خیلی راحته، خیلی آسونه و همتون میتونین بسازین. بریم شروع کنیم. ساختن این نگهدارنده قلممو یکی از راحت ترین کارهاییه که میتونیم با تکنیک کویل بسازیم. برای ساختنش لزومی نداره حتما از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین، میتونین از گل سفال هم استفاده بکنین، چون یه کاریه که نیازی به شستشوی مداوم نداره و میتونین با گل هم بسازین. اول از همه نیاز دارین به اینکه یه کویل بسازین، یعنی در واقع با همون تکنیک فتیله‌ای یه استوانه‌ای با دستتون بسازین و بعد با حرکت ضربه زدن بهش سعی کنین این رو به صورت مکعب مربع درش بیارین تا بتونین فرم اون قاچ هندونه‌ای که میخوایم باشه رو بهش بدین. همه کارا رو لازم با دستتون انجام بدین و با کمک آب میتونین بهش فرم بدین و سطحش رو صاف کنین. اگر دیدین ترک میخوره میتونین با آب و ناخنتون ترکش رو بگیرین. گوشه های دو طرفش رو به این صورت که میبینین یه به صورت منحنی برش ایجاد کنین که در واقع کناره های قاچ هندونه رو نشون بده و بعد با استفاده از آب و انگشتتون میتونین صافش کنین، تمیزش کنین و اگر که ترکی خورده و ترکی ایجاد شده ترکش رو بگیرین. تو مرحله بعدی باید یه تقسیم بندی برای جای قلمموها بکنین. میتونه جای 4 تا قلممو یا 5 تا قلممو داشته باشه و بعد داخلش رو خالی کنین و سعی کنین سایز هر کدوم متفاوت باشه که برای انواع قلمموهاتون بتونین استفاده کنین. سایز متوسط، بزرگ و ریز این کار رو انجام بدین.
به همین سادگی و راحتی بدنه نگهدارنده قلم‌موی شما ساخته شده. الان باید اجازه بدین تا خشک بشه و بعد نقاشیشو انجام بدین. حدوداً 1 روز معمولاً خمیرهای مجسمه یا گل‌های سفال بعد از 1 روز کاملاً خشک میشن. حالا این کار چون حجم کوچیکی داره تقریبا بعد از نصف روز خشک میشه و بعد باید سنباده بزنین و آماده بکنین بستر کارتون رو برای نقاشی. روش یه نایلون میکشم تا به صورت ریز ریز هوا بهش برسه و ترک نخوره. بعد از اینکه سنباده زدین یه لایه باید با اسفنج و آب گرد و غبارای روی کار رو بگیرین و بعد با رنگ اکریلیک میتونین نقاشیش کنین و بافت هندونه و رنگ‌های هندونه رو براش استفاده کنین که حالا تو ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. برای ترکیب رنگ‌ها میتونین از سبز ویردین استفاده کنین. سبز ویردین رو یک کوچولو بهش زرد و قرمز بزنین که سبز پخته‌تر و گرمتری بشه و بعد با اضافه کردن یک کوچولو سفید و یک کم زرد یه سبز روشن‌تر میتونین بسازین و بافتای روی پوست هندونه رو روش ایجاد بکنین. یعنی اون فرم راهی که وجود داره رو برای زیر کار میتونین ایجاد بکنین. برای رنگ قرمزش از قرمز کادمیوم میتونین استفاده کنین و یه لایه هم بین قرمز و سبز به صورت کرم، یه رنگ کرم میتونین بسازین که مرز این دوتا رو مشخص کنین و برای تخمه هاش هم که از مشکی میتونین استفاده کنین. بعد از نقاشی فقط کافیه که یه لایه وارنیش بزنین تا کارتون ضد آب بشه و اگر لکه رنگ روش افتاد اتفاقی براش نیفته و سالم بمونه.
به این صورت که میبینین میتونین استفاده کنین و امیدوارم براتون کاربردی و مفید باشه. اگر که دوست دارین این لیوان و این پالت رو هم یاد بگیرین، لینکشون رو تو دیسکریپشن و همینطور بالای صفحه براتون میذارم. یه پالت سرامیکی میتونین بسازین و همینطور یه لیوان که جای قلممو هم داره. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. خیلی خوشحال میشم که از این ویدیو حمایت کنین، برای دوستاتون بفرستین، چنل رو سابسکرایب کنین حتما. اگر براتون مفید آموزش ها ازش حمایت کنین تا من انگیزه بگیرم برای ادامه دادن، چون خیلی بهش نیاز دارم. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.